سلام، من علیرضا هستم. با یکی دیگه از ویدیوهای آموزشی نتورک دریم در خدمت شما. تو این ویدیو می‌خوایم در مورد ادرس لیست تو فایروال میکروتیک صحبت کنیم و ببینیم چجوری ادرس لیست میتونه به ما کمک کنه تا رول‌های کمتری تو فایروال بنویسیم و قسمت فایروال و حتی قسمت نتمون مرتب‌تر باشه. خیلی ممنون میشم اگه این ویدیو رو دوست داشتین اون رو لایک کنین و توی کانال ما سابسکرایب کنین. برای دسترسی به ادرس لیست باید بریم تو قسمت آی پی فایروال و یه تبی داریم به اسم تب ادرس لیست. داخل این ادرس لیست ببینیم چه مواردی رو ما میتونیم قرار بدیم. داخل ادرس لیست ما میتونیم یه تگ آی پی رو قرار بدیم. ما یه اسم برای اون ادرس لیست در نظر میگیریم که اینجا تو این شکل ما گذاشتیم اینترنت اکسس. یه تگ آدرس آی پی رو داخلش قرار دادیم. میتونیم داخل ادرس لیستمون ما رنج آی پی قرار بدیم. مثلا گفتیم 192.168.200 تا 192.168.250 یه محدوده آدرس رو داریم. میتونیم داخل آدرس لیستمون ما یه سابنت رو داشته باشیم. مثلا گفتیم 192.168.30/24. مورد دیگه ای که ما میتونیم داخل ادرس لیست قرارش بدیم DNS نیم هست. به عنوان مثال اگه شما بیان yahoo.com رو تو ادرس لیستتون وارد کنین تو قسمت ادرس، خودش میره تمام آدرس های ممکن رو ریزالو میکنه برای شما و به صورت داینامیک قرار میده. اگه تو این شکل نگاه کنیم ما تو قسمت ادرس رفتیم yahoo.com رو وارد کردیم، خودش رفته ریزالو انجام داده. چون یاهو آی پی های مختلفی داره همه اون آی پی ها رو قرار داده و تو اون سطح های دی گذاشته، یعنی اینها به صورت داینامیکه. خود روتر رفته با استفاده از DNS سروری که توش ست شده اینها رو ریزالو کرده. حالا این ادرس لیستی که ما ایجاد میکنیم ببینیم به چه دردی میخوره. این ادرس لیست باعث میشه که شما رول های کمتری تو فایروالتون بنویسین. به جای اینکه یک رول رو برای آدرس های مختلف بیاین تکرار کنین، میتونین همه این آدرس ها رو داخل یک آدرس لیست قرار بدین، عملاً اونها رو گروه بندی کنین و یک رول واحد رو به همشون اعمال کنین. برای اینکه بخواید این کار رو انجام بدین باید برین تو تب ادوانس. به جایی که تو تب جنرال بیاین اون آدرس مشخص کنین، میرین تو تب ادوانس و ادرس لیست رو اونجا مشخصش میکنیم. به عنوان مثال ما اینجا رفتیم تو قسمت سورس ادرس لیست، اومدیم اینترنت اکسس رو انتخابش کردیم. ما آدرس لیست ها رو خودمون میتونستیم ایجاد کنیم به صورت استاتیک، اصطلاحاً اون آدرس لیست رو ایجاد کنیم. یه راه دیگه هم که وجود داره برای ساختن آدرس لیست ها اینه که به صورت داینامیک اون آدرس لیست رو ما بیایم ایجاد کنیم. برای انجام این کار توی میکروتیک یه اکشنی داره که اون اکشن هست add source to address list و یا یه اکشن دیگه‌ای داره به اسم add destination to address list. یعنی سورس یک پکت و یا destination IP یک پکت رو شما میتونین به صورت داینامیک به یک ادرس لیستی اضافهش کنید. این ادرس لیست میتونه یه ادرس لیست دائمی باشه و یا اینکه یک تایمی داشته باشه. اگر شما براش تایم در نظر بگیریم، به عنوان مثال بگین 1 ساعت، بعد از 1 ساعت به صورت اتومات این آدرس از اون ادرس لیست خارج میشه. برای مواقعی که شما میخواین یک رول هایی بنویسین که اگر رفتار مشکوک یک آدرس آی پی سر زد به یک ادرس لیست اضافه بشه و برای یک تایمی اون ادرس لیست بلاک بشه ترافیکش به سمت شبکه شما، میشه از این ادرس لیست های داینامیک که داره تایم اوت هم هستن استفاده کرد. یه آزمایش داریم ما اینجا. تو این آزمایش از ما خواسته شده که یه ادرس لیست ایجاد کنیم و آی پی لپتاپ خودمون رو تو اون ادرس لیست قرار بدیم. بعد بیایم یک رول بنویسیم روی چین اینپوت که به آدرس هایی که عضو اون ادرس لیست هستن اجازه دسترسی به روتر رو بده. بعد از اون یک رول دیگه می نویسیم که هر آدرس دیگه ای رو که خواست به روتر وصل بشه رو دراپ کنه. بریم با هم دیگه این آزمایش رو انجام بدیم. من از طریق وینباکس به روترم وصل میشم، میرم تو قسمت آی پی فایروال. تو آی پی فایروال هم میرم تو تب ادرس لیست. اینجا روی به علاوه کلیک میکنم، یه اسم در نظر میگیرم برای ادرس لیستم. مثلا اسمشو میذارم allowed IP. حالا میام آی پی سیستم خودم که اینجا سیستم من آی پیش از 192.168.2.4 رو داخل این قرار میدم، میگم اپلای. حالا میخوام اینو یک کپی دیگه ازش بگیرم، میگم کپی. اینجا مثلا یه سیستم دیگه ای فرضاً من تو شبکه دارم به اسم 220، میخوام این هم دسترسی داشته باشه، اینم اپلای میکنم. یه کپی دیگه میگیرم، اینجا مثلا یه رنج آی پی دارم 192.168.228/ مثلا 26. اینها هم مثلا میخوان دسترسی داشته باشن. روی اینم اپلای کلیک میکنم. این رنج های مختلفی که اینجا در نظر گرفتم، تک آی پی ها یا سابنت ها، اینا باید دسترسی داشته باشن.
سیستم خودم آی پیش الان هست 92.168.2.4 که گذاشتم داخل این. تا الان من فقط ادرس لیستم رو تعریف کردم. حالا میرم تو تب اولی که فیلتر رولز باشه، رو به علاوه کلیک میکنم، یه رول میخوام تعریف کنم. چون میخوام دسترسی به روترم رو محدود کنم، میام چین رو میذارم اینپوت. سورس رو دیگه اینجا مشخص نمی کنم چون من یه ادرس لیست دارم و میخوام از اون استفاده کنم. میرم تو تب ادوانس، میگم سورس ادرس لیستش همون ادرس لیست allowed IP باشه، یعنی هر کی از سورسش داخل این ادرس لیست بود میخوایم بهش اجازه دسترسی بدیم. بریم تو تب جنرال شرطامون رو کامل کنیم. چین رو گفتیم اینپوت، سورس رو که رفتیم تو تب ادوانس مشخص کردیم، پروتکل رو میگیم TCP، دستینیشن پورت وینباکس ما هست 8794. عوضش کرده بودیم، ما گذاشته بودیم 8794. اگه یادتون باشه تو قسمت IP سرویسز ما میتونستیم این کار رو انجام بدیم. اینجا رفته بودیم عوضش کرده بودیم، گذاشته بودیم 8794. اینو بس میگم اگر چین اینپوت بود پروتکل TCP دستینیشن پورت 8794 و سورس از این ادرس لیست بود، اکشن اکسپتش کن. پس ما اومدیم اینو اکسپتش کردیم. الان چون من از طریق وینباکس وصلم، برای من داره همینطور کانتر میندازه چون این رول داره مچ میشه، ترافیک من داره مچ میشه. پس من اومدم دسترسی آی پی هایی که داخل این ادرس لیست مشخص شده رو اکسپت کردم، گفتم اینا حق دسترسی از طریق وینباکس رو دارن. حالا برای بقیه رو اگه بخوام دینای کنم یه رول دیگه می‌نویسم، میگم چین اینپوت باشه، دوباره پروتکلش همون TCP، دستینیشن پورتش همون 8794 باشه، میام میگم اکشنش چی باشه، دراپ باشه. اینجا اینو اپلایش میکنم، اوکیش میکنم. من این رول ها رو ترتیبش هم درست میکنم. رول 0 اولی بود که اکسپت، رول 1 هم دومی بود که دینای. من یه سیستم دیگه ای دارم که اون داره سعی میکنه از طریق وینباکس بهش وصل بشه و چون آی پیش توی این لیست نیستش نمیتونه این کار رو انجام بده. اگر بخوام تست بگیرم میتونم برم آی پی سیستم خودم رو عوض کنم، بذارم یه آی پی که هیچ کدوم از اینها نباشه، مثلا بذارم 192.168.2.10 یا 2.11 که اینجا نیستش و سعی کنم وصل بشم. مطمئنا نمیتونم وصل بشم. برای اینکه این کار رو انجام بدم من میرم تو قسمت تنظیمات کارت شبکه سیستمم، اینجا دابل کلیک میکنم تو پراپرتیز، آی پی مو اینجا من DHCP میگرفتم، میام اینجا use the following IP address رو تیکشو میزنم، خودم آی پی رو وارد میکنم، میگم 192.168.2.12 به عنوان مثال. گیتویش هم میذارم 192.168.2.1 که روترمه. فعلا DNS هم نمیخوام اینجا. اوکیش میکنم، اینو اوکی میکنم. دسترسی من الان قطع شد. سعی میکنم دوباره وصل بشم، نمیتونم بهش وصل بشم. اما کاری که الان میتونم بکنم اینه که میتونم از طریق مک بهش وصل بشم. من اینو کنسلش میکنم، روی این مک کلیک میکنم، میگم از طریق مک بهش وصل شو، کانکت میشه. این آی پی فایروال داره محدودیت ها رو آی پی ادرس ست میکنه، محدودیت رو مک ادرس ست نمیکنه. اینو اگه بازش کنم، این پنجره رو میبندم، اینها رو میرم تو قسمت آی پی فایروال، میبینم اینجا داره ترافیک برای این دراپ مچ میشه. من اگه الان بیام آی پی جدید خودم رو اینجا اضافه کنم، بیام بگم همین ادرس لیست allowed IPs، آی پی بود 192.168.2.12. اینو اپلایش کنم، برم اینجا مجدد وینباکس رو بیارمش، وینباکس رو بازش کنم، این دفعه سعی کنم با آی پی رو همون پورت 8794 وصل بشم. الان این بار تونستم وصل بشم چون آی پی ادرس من که 2.12 هستش تو این لیست allowed آی پی ها اضافه شده. یک ویژگی دیگه ای ما توی فایروال میکروتیک داریم به اسم فایروال لاگ. شما برای هر رولی که داخل میکروتیک می‌نویسین داخل فایروال یه تیکی دارین، تو قسمت اکشن تیک لاگ هستش که اونجا میتونین بگین اگر ترافیکی با اون رول مچ شد، حالا اون رول هر چی میخواد باشه اکشنش، برای شما لاگ بندازه. وقتی که شما تیک این گزینه لاگ رو بزنین، یه قسمت دیگه هم پایینش وجود داره به اسم لاگ پریفیکس. تو این قسمت لاگ پریفیکس شما میتونید مشخص کنین لاگ هایی که برای این رول زده میشه قبلش یک کلمه، یک جمله و یا عبارتی اضافه بشه. این به شما کمک میکنه که توی لاگ های زیادی که وجود داره لاگ های مربوط به این رول رو خیلی راحت تر پیداش کنین.
ما تو فایروال یه سری کانتر داشتیم که وقتی ترافیک با رولی مچ میشد میومد اون کانتر افزایش پیدا میکرد، هم تعداد پکت ها رو میگفت و هم بایت ها رو میگفت، اما اطلاعات بیشتری به ما نمیداد. اگر بخوایم اطلاعات بیشتری داشته باشیم راه حلش اینه که بیایم اینجا تیک گزینه لاگ رو بزنیم تا اطلاعات بیشتری به ما بده. این اطلاعات بیشتر مثل شکلی که اینجا میبینین شامل سورس مک، دستینیشن مک، پروتکل، پورت، سورس آی پی و دستینیشن آی پی هستش. اینجا میبینید که ما یه پریفیکسی در نظر گرفتیم، اسمش رو گذاشتیم تست، یعنی ولیوش رو گذاشتیم تست و تو لاگ های مربوطه هم این مقدار تست رو به ما داره نشون میده که اگه تعداد لاگ های ما زیاد باشه خیلی راحت ما میتونیم این لاگ رو پیداش کنیم توی اون لاگ ها. یه آزمایش داریم ما اینجا. توی این آزمایش از ما خواسته شده که بریم برای رول هایی که تو آزمایش قبلی نوشته بودیم تیک گزینه لاگ رو بزنیم. بعد سعی کنیم از طریق وین باکس به روترمون وصل بشیم تا برای ما یه سری لاگ ایجاد بشه و بریم لاگ ها رو نگاه کنیم ببینیم واقعا لاگ ها ایجاد شده یا نه. بریم با هم دیگه این آزمایش رو انجام بدیم. من وارد روترم میشم، میرم تو آی پی فایروال، تو همون تب اولی فیلتر روز. روی رول اولم کلیک میکنم، تو این قسمت اکشن میام تیک لاگ رو میزنم. توی قسمت لاگ پریفیکس هم میتونم برای خودم یه پریفیکسی در نظر بگیرم، میذارم تست اینجا پریفیکس رو و روی اپلای کلیک میکنم. اگر الان بیام رو دکمه لاگ اینجا کلیک کنم من یه سری لاگ دارم اینجا میبینم، لاگ ها رو داره به من نشون میده. اگه نگاه کنم من میتونم اینجا رو دکمه فریز کلیک کنم تا این لاگ ها وایسته، چون من الان به این روتر وصل هستم مدام داره این لاگ ها رو به من نشون میده. اگر روی یکی از این لاگ ها من دابل کلیک کنم یه پنجره باز میشه، اطلاعات بیشتری رو اینجا به من میده. مسیجش چیه؟ این پریفیکسی که در نظر گرفته بودم و آورده گذاشته ابتدای این مسیج، گفته چین اینپوت، این اینترفیسش چیه، سورس مکش، پروتکلش، سورسش، سورس پورتش، دستینیشن ادرس و دستینیشن پورت و طولش، این موارد رو اینجا اومده به شما گفته. من مشابه کاری که برای این رول اول انجام دادم و برای رول دومی یعنی این دینای هم میتونم در نظر بگیرم. یعنی بیام اینجا تو تب اکشن لاگ اینو بزنم، یه پریفیکس براش در نظر بگیرم، از این بعد اگر ترافیکی بیاد که ترافیکش دینایی بشه اینجا لاگ رو برای شما میزنه. مثلا من اینو تایپ میکنم دینای، اوکیش میکنم. اگه سیستمی سعی کنه به این وصل بشه اینجا تعداد بایت و پکتش رو میزنه و توی قسمت لاگ هم میره این لاگ رو اینجا ثبت میکنه. من لاگ قبلی رو میام برش میدارم، اینو تیکش رو بر میدارم، اینم میبندم، میگم اوکی، چون داشت خیلی لاگای زیادی مینداخت. حالا یه سیستمی که غیر مجاز هست یعنی آی پیش تو این لیست نیستشو باش سعی میکنم به این روتر وصل بشم تا اینجا برای من یه لاگ ایجاد کنه. من با یه سیستم دیگه ترای کردم. الان تو قسمت لاگ اگه برم نگاه کنم اینجا میبینم چند تا لاگ دارم که نوشته دینای. یه سیستم دیگه که آی پیش بوده 192.168.2.2 سعی کرده وصل بشه که با این رول مچ شده و لاگش اینجا دیده میشه. خیلی ممنونم که وقت گذاشتین و این ویدیو رو تماشا کردین.